آثارخانه ویکتوریا و آلبرت واقع در لندن بزرگترین آثارخانه صنعتی عملی، آرایشی و دیزاین در جهان بوده. اینجا قریب 12 میلیون اشیاهای نادر و گرانبها حفظ کرده می شود. آن سال 1852 تأسیس یافته به نام ملکه ویکتوریا و شاهزاده آلبرت نامگذاری شده است. موضعی که آثارخانه مذکور جایگیر است، کنسینگتون جنوبی نام دارد. ورودشوی به موزه رایگان یعنی بی پول است. آثارخانه 4 شعبه دارد که آنها چنین نامبر می شوند: شعبه صنعتی آرایشی و هیکل‌تراشی، شعبه پرفورمنس، مبل، بافندگی و مد، شعبه صنعت، معماری، عکاسی و دیزاین و شعبه آسیا. اینچنین آثارخانه از 145 تالار عبارت بوده. با نظر داشته حجم کلان داشتن اکسپونات ها، تنها قسمی کمتری آن به نمایش عامه گذاشته شده است. باید گفت که در موزه ویکتوریا و آلبرت زیاده از 2 میلیون اکسپونات ها جایگیرند که از تاریخ 5000 ساله رشد نمود و ژانرهای گوناگون صنعت آغاز از زمانهای قدیم تا امروز معلومات می دهند و در برابر فرهنگ‌های اروپایی اینجا صنعت خلق‌های امریکای شمالی، آسیا، افریقا، امریکای لاتینی، شرق دور، چین، ژاپن، کره، مالزیا، اینچنین استرالیا، زلاندیای نو و کشورهای عالم اسلام معرفی شده است. آثارخانه زیاده از 19,000 اشیای عالم اسلامی را دارد که آغاز از دوره پیدایش اسلام عصر 7 تا ابتدای عصر 20 را در بر می‌گیرد. در یک خود نمایشگاه صنعت اسلامی جمیل که سال 2006 گشاده شده بود، 400 عدد نگاره ها موجودند که آنها اساساً از اسپانیا، افریقای شمالی، خاور میانه، آسیای مرکزی و افغانستان آورده شده‌اند. اشیای از همه عظیم و مرکزی این نمایشگاه قالین اردبیل می باشد. این قالین که با نام قالین شیخ صفی نیز معروف است، یک گلیم مشهور فارسی است که در عصر 16 در تبریز برای مسجد اردبیل بافته شده است. آن شاه اثر مکتب قالین بافی تبریزی و یکی از قدیمترین قالین های تاریخی جهان به شمار می رود. قالین با اندازه عظیم و با نقش‌های مهین منقش، با تصویر باغ بهشت و با چراغ‌های آویزان و طرح مرکب کس را مفتون خود می‌سازد. در نمایشگاه همچنین یک چند نمونه ها از قرآن با خطهای زیبای دوره های گوناگون گذاشته شده است. باز یک اشیای کلان حجم نمایشگاه این منبر عصری 15 از مسجد قاهره می باشد. برای آرایش این منبر یک چند اصولهای کارکردی چوب استفاده شدند، یعنی پنل های از سطح پاره های خردی چوب
و با دقت شکل داده شده. عنصرهای کنده‌کاری آن که استخوان فیل استفاده برده شده است، طرح‌های گیومتری را تاکید می‌کنند. اینچنین نمودهای کارکرد سفالهای بناهای گوناگون از جمله وسیله گرم‌دهی یعنی کامین استانبول که سال 1731 ساخته شدند. همچنین سفالهای زیبای کبود و سفید و فیروزی از فسادهای بناهای سمرقند و یک نشانه قبر از بخارا به نمایش گذاشته شدند. واقعاً آثارخانه‌ها بیانگری تاریخ و مدنیت و فرهنگ بشریت در دوره‌های مختلف هستند. کس چون وارد این مکان می‌گردد به اختیار سیر تاریخ خواهد کرد. البته در حجم یک گزارش ما با پررگی درباره نگاره‌های این آثارخانه معلومات داده نمی‌توانیم، اما حرکت می‌کنیم من بعد نیز وقت‌های خالی به اینجا آمده نوار برداری کنیم. اگر خواهید سیر این آثارخانه کنید پس با ما باشید.